زن، زندگی، آزادی، نام و خواست محوری و صدای رسای جنبش انقلابی ایران است. صدایی به ظاهر 7 ماهه و در ارزیابی ژرف و باریک به درازای تاریخ. تماشای زن جوانی که در روزهای نخست این خیزش دستش را به سمت مردی دراز می کند و می گوید آقا بیا وسط، و مرد که می رود، و صحنه‌ای که در بزرگترین تالار نمایش جهان قلب تماشاگران بیشمار را می لرزاند، شهادت بر یکی از دقیق ترین تبیین‌های تحول فرهنگی است. 7 ماه است. خیابان‌های جهان زیر قدم‌های زنان و مردان ایرانی نفس می‌کشند و آسمان تکیه زده بر بازوهاشان می ایستد بلند و ایستادن بر حق انتخاب، برابری و مالکیت زنان بر تنهاشان در همصدایی زنان و مردان فریاد می شود. جنبشی که زن، زندگی، آزادی نام گرفته، جهانی را همدل و پشتیبان خود کرده، جهل و تعصب و خشونت قدرت برتر را پس زده و میگوید تا رسیدن به خواستهایش به خانه بر نمیگردد، چگونه، از چه زمانی و بر چه بستری شکل گرفته. از شهرزاد قصه‌گو که خردمند و دلاور پای جان 1000 زن ایستاد، از وشتی و استر، مهستی، طاهره، قمر، دلکش، سیمین، فروغ، فرخرو پارسا، نسرین ستوده، نرگس محمدی، ندا آقا سلطان، گوهر عشقی، ویدا موحد، سپیده قلیان و هزاران هزار شخصیت شناخته و ناشناخته دیگر که باور شگفتیشان در ثبات جایگاه خیلی ها دست میبرد، یا از همت بیبی خانوم استرآبادی برای تأسیس نخستین مدرسه دخترانه ایران، مدرسه دوشیزگان، یا انجمن حریت نسوان و دیگر نهادهای مخفیانه زنان در سالهای پس از انقلاب مشروطه، از انتشار نشریه دانش، اولین نشریه زنان در ایران، با درایت و مدیریت سمیه کحال در سال 1289، یا دلیری صدیقه دولت‌آبادی در انتشار نشریه‌ای با نام جسور زبان زنان چند سالی پس از آن، از اتحادیه زنان ایران و تلاش برای تغییر قوانین نابرابر خانواده در سال 1323، جمعیت بیداری زنان برای آشنا کردن زنان به حقوقشان در سال 1338، یا سازمان زنان و دستاوردهایش در آموزش، اشتغال، آزادی‌های اجتماعی و تغییر قوانین در سالهای 1350. از نخستین خیزش اعتراضی زنان به انقلابی که نخستین فرمانش انکار حقوق زنان بود و فرمان پنهان کردن تنهاشان و موی رهایشان تا به چشم نیایند، از کمپین 1 میلیون امضا با امید به تغییر برای برابری، یا شاید از زنان به اصطلاح خانه‌داری که در کوچکترین اتاقهای جهان جلو پدر، برادر، همسر، پسر یا هر خویشاوند و آشنای دیگری ایستادند و کم نیاوردند تا بتوانند حرف بزنند، دوست بدارند، بخندند و راه بروند بیرون از آن اتاق، یا زنان نویسنده و شاغل و کوشنده و کنشگری که دشوارترین مبارزشان همیشه از همان اتاق کوچک آغاز می شد تا شهروند درجه 2 خانه خود نباشند. بازخوانی گذشته و تأمل بر پویایی تاریخ و فرهنگ به گفته تقی‌زاده آموختن تربیت سیاسی و متانت معنوی و اخلاقی است که در برابر ناامیدی و سستی می ایستد و نوشتن از خود یا آنچه خود در هیئت راوی در کانونش قد می کشد دعوت به دیدن ظرافت ناپیدای گذشته و ثبت و همراه کردن دیگران در تجربه های فردی است و برخاستن همزمان بر ضد غیاب، ضد بیچهرگی و بیصدایی. نوعی کشف حجاب است در تعریف دکتر فرزانه میلانی
که حضور فرد در متن ادبی را از حضورش در گستره امر عمومی جدا نمی‌داند. وقت همگی بخیر. من ماندانا زندیان هستم و با تشکر از برگزار کنندگان محترم این کنفرانس، گروه ایرانشناسی دانشگاه استنفورد، گروه گذار و گروه کای، کارآفرینان ایرانی، در خدمت شما خواهم بود تا در کنار هم به سخنان 3 نویسنده گوش کنیم. 3 نویسنده زن که برساخته‌های جامعه رو نپذیرفتند. از فرد زدایی سنت فراتر رفتند و سنگین‌ترین حجاب اجباری رو کنار زدند تا اصالت تجربه‌های فردی خود رو قدر بگذارند. 3 نویسنده زن که خاطرات خود را منتشر کردند. نوشتن خاطراتم رو من در واقع از شاید سن 19 سالگی شروع کردم، همزمان با ازدواجم با همسرم، و یک روز اون موقع زن روز کار میکردم و یک روز رفتم پهلوی آقای مجید دوامی سردبیرم و گفتم که آنچه که من انتظار داشتم از ازدواج و جشن عروسی و نمیدونم این بساط خیلی متفاوت بود با آنچه که اتفاق افتاد و من فکر میکنم برای مردم، مخصوصا برای دختر جوان، جالب باشه که بدونن که چجوری زندگی عادی آدم صورت میگیره، ولی در همزمان هم لازم نیستش که اونجوری که انتظارشو داشته یا در رویاهاش بوده اتفاق بیفته. خود من اصلا عروسی نداشتم، یه عقد کنان خیلی کوچیک داشتم. دوامی هم پسندید و بعد با عنوان خاطرات یک نوعروس شروع کردم در مجله زن روز. یه نیم صفحه ستونی افقی داشتم، هر هفته یه خاطره از زندگیم رو می‌نوشتم و بعد به این نوشتنه در واقع یه نوعی عادت کردم یا وابسته شدم و ادامه دادم، به صورتهای مختلف ادامه دادم. برای خودم می نوشتم، اگه کار تازه می کردم، کلاس تازه می رفتم، برنامه تازه رو می دیدم که به نظرم جالب بود، می نوشتم و می ذاشتم کنار. اینا همه جمع شد، این نوشته ها، غیر از اونی که در زن روز چاپ شد. و بعد موقعی که قبل از انقلاب در واقع من کشور رو ترک کردم، آمدم امریکا، اونا همه موند، اون یادداشت‌ها همه موند در ایران و دیگه هرگزم دسترسی بهش نتونستم پیدا بکنم. ولی اینجا با رادیو امید که آقای ایرج گرگین اونو بنیان گذاشته بودن، من یه برنامه داشتم در اون رادیو با عنوان در کوچه پس کوچه‌های غربت. چون همینطوری فکر خاطره نویسی و یادداشت برداری تو ذهنم بود، قبل از اینکه وارد رادیو هم بشم، برای اینکه انگلیسی یاد بگیرم، یه چند تا کلاس رفتم، در دانشگاه و شروع کردم به درس خوندن همزمان و انگلیسی یاد گرفتن. از اون کلاس هم یادداشت برداشته بودم، ولی اونا رو دارم، مطمئن دیگه اونا رو چاپ نکردم. بعد اون در کوچه پس کوچه غربت خیلی مورد توجه قرار گرفت. خاطرات روزمره من بود، هر روز. روزای یک شنبه پخش میشد، از دوشنبه شروع میشد تا یک شنبه به پایان میرسید. و بعد منم چون اصولا عادت دارم همه چیز آرشیو بکنم و نگه دارم، اینا رو، تمام این خاطرات که نوشتم، هم صوتیشو نگه داشتم هم نوشتهشو. و بعد از یه مدتی که رادیو امید متاسفانه قطع شد به دلیل مشکلات مالی، فکر کردم خب اینا جاشه که یه جوری من اینا رو جمع و جور بکنم و اون موقع هم هنوز کار خاصی نداشتم و روزهای آزادی داشتم. این یادداشت‌ها رو گرفتم، به روز کردم و تحت عنوان در کوچه پس کوچه غربت در آوردم، که در واقع موقع نقدهایی که در مورد کتاب نوشتن گفتن این نخستین کتاب خاطره نویسی یک زن ایرانی است که در خارج از کشور و بعد از انقلاب چاپ شده. خانم سرشار، گفته میشه فرهنگ ها از دل اسطوره ها بیرون آمدند. شما در کتاب روایت ماندگاری مقاله‌ای دارید درباره وشتی و استر که تا اونجا که من میتونم بفهمم موضوع اصلی بحث شما درباره حق انتخاب زن و حق مالکیت زن بر تن به خصوص، که هر دوی اینها در جنبش کنونی زن زندگی آزادی خیلی محوریت داره.
و این برای من خیلی جالبه که یک روایت چند هزار ساله در بازخوانی شما به شکل اون مقاله و بعد هم یک نمایشنامه در اومده و بعد الان باز تعریف میشه در خیابونهای ایران رسما. ممکنه کمی در این باره صحبت کنید؟ اینم باز برمیگرده به ایران و قبل از انقلاب. چند سال قبل از انقلاب من از چند تا پله خوردم زمین و پام شکست و مجبور شدم که تو تخت بمونم برای یه مدت زیادی، چند ماه، چون تمام یه پای کامل من گچ گرفته بودم و راه رفتم برام سخت بود. اون موقع به نظرم رسید که فرصت مناسبی است که من کتاب‌های آسمانی، اونطور که گفته میشه، اعتقادی به آسمانش ندارم ولی با نامی که خوانده میشه، کتاب‌های سگانه مذهبی رو بخونم، تورات و قرآن و انجیل. و در آن زمان اون چیزی که بیش از همه داستان‌ها که در واقع از نظر من اینا همش کتاب‌هایی که اسطوره درشه، واقعیتش معلوم نیست، بیشتر از همه توجه من جلب کرد این که در همه این هر سه این مذاهب ابراهیمی خیلی نسبت به زن کم لطفی شده، خیلی زن کم شمرده شده، خیلی زن نادیده بوده و در جاهایی هم با زن ستیز شده، در جاهایی هم که جرم در واقع همسانی با مرد داره مجازاتش سنگین‌تره برای زن تا مرد، کنترل میشه از هر بابتی. و این خیلی رو من تاثیر گذاشت و فکر کردم که چرا باید زن انقدر مورد ستم قرار بگیره از طرف منادیان مذهبی، از طرف کسانی که میگن دارن سخنان خداوند رو به امت خودشون دارن میرسونن یا پیام او رو دارن میرسونن. خب از یه سوی دیگه من در یک خانواده زن سالار بزرگ شدم. هر دو مادر بزرگای من، طاووس خانم و مروارید خانم، هر دو زنای قدری بودند که در واقع خانواده رو میچرخوندن. مادر بزرگ مادری من یک تک والد بود، از همسرش جدا شده بود در اون زمان که خیلی هم بعید به نظر میرسید. یه همسرش مرده بود، همسر دومش هم ازش جدا شده بود، خود مادر بزرگم، و بچه‌ها رو خودش بزرگ میکرد و بعدم تصمیمایی که در زندگیش گرفت همیشه نشون میاد که زن قویه و تصمیمایی که خودش باید بگیره برای بهتر بودن زندگی خودش. طاووس خانم هم همینطور، هر دوی این زن و بعد مادر من که دست پرورده زنی مثل مروارید بود و بعدم در سن جوانی ازدواج کرده و زیر دست طاووس خانم، زیر دست این دو زن بزرگ شده بود. او هم بسیار زن سالاری بود و خیلی خود رأی و تصمیم گیری مبنی بر خواسته خودش بود و من این روش و این سیستم رو دیده بودم. پدرم بسیار مرد پذیرایی بود، میتونم بگم شاید یک مرد فمینیست بود، به زنها اعتقاد داشت و باور داشت. در نتیجه به من این اجازه داده شده بود از قبل، از طرف خانواده، از طرف محیطی که توش بزرگ شده بودم. در کنارش آنچه که در خارج از خونه میدیدم، اون آرزو یا اون فکر یا اون هدفی که الان سالیان سال، دهه هاست دارم دنبال میکنم و در وجودم و در قلبم و در ذهنم باز کرد و آغاز کرد. من مدرسه مختلط میرفتم، دبیرستان مختلط میرفتم، رازی و پسر و دخترانه بود و در اون رابطه هم باز رفتار معلمین رو با دخترها و به نسبت اون که با پسرها چگونه رفتار میکردن میدیدم و همه اینا با هم اگه جمعش بکنین منو به سوی این سوق داد که من بزرگترین دغدغه ذهنیم این باشه که چرا زنان مساوی نیستن و چرا اصولا زن ستیزی وجود داره. مطالعه کردم دیدم در تاریخ هم بوده، در اسطوره ها هم بوده و کماکان همونطور که شما گفتید الان به کف خیابونا رسیده و این دخترایی که دارن الان، این دختران و زنان جوانی که دارن این گونه برای به دست آوردن حق انسانی خودشون می‌جنگند، در واقع بار یک دوران سنگین از اسطوره گرفته تا تاریخ گرفته تا ادبیات و تاریخ معاصر رو دارن به دوش میکشن و چه جانانه به دوش میکشن. خیلی ممنون. در ادامه توضیحی که دادید، وقتی به دوران کار مطبوعاتی شما هم نگاه میکنیم میبینیم که شما کار رو با مجله زن روز شروع کردید. در دورانی که با کیهان کار میکردید من میدونم که یه پروژه کار میکردید، زنان در بازار کار،
برنامه تلویزیونیتون 4 دیواری حتی به مسائل زنان میپرداختید. یعنی شما خیلی متمرکز بودید از ابتدای کار حرفه‌ای روی مسائل زنان. آیا این هم ربط داره به همون توضیحی که دادید، چون در محیطی بودید که همیشه میدیدید زن میتونه چقدر توانمند باشه ولی در اجتماع بیشتر موارد اینطور نبود؟ درسته، دقیقاً. البته در کنارش من یه پرانتزم باز بکنم، بگم زن و اقلیت‌های مذهبی، چون در محیط که من بزرگ شده می‌شدم و در خانواده‌ای که به دنیا اومدم، خانواده‌ای بودن که یهودی. من خودم یهودی زاده هستم، باوری به مذهب ندارم، من در واقع سکولار هستم، اعتقادی به باور ندارم و مناسک مذهبی رو هم اجرا نمی‌کنم. ولی دلم درد میاد موقعی که میبینم که در مذاهب که در واقع تمام پیامشون پیام این هستش که ما میخوایم کرامت انسانی رو نگه داریم، میخوایم انسانها رو به مقامهای والاتر برسونیم، چگونه اینطور خشمگینانه، چگونه اینطور عصبانی با کنترل میخوان زندگی و روزها و شماره ها و کارها و حتی بدن و جسم زن و حتی آنچه که بدن زن انجام میده، از عادت ماهانه، از زایمان، از بچه دار بودن، از ازدواج، همه اینا رو در دست بگیرن و براش قوانین سختی رو بگذرونن. در نتیجه اون بخش هم باعث شد که بعد در آینده بیشتر موقع که بعد از انقلاب به خارج از کشور آمدم، بیشتر رو قضیه مسائل زنان و مسائل مذهبی، یعنی تبعیض‌های مذهبی فکر کنم و متمرکز بشم و چند برنامه رو یا چند پروژه رو در این سو یا در این جهت آماده بکنم. بله، یکی از پروژه هایی که در این زمینه میتونیم بگنجونیم پروژه تاریخ شفاهی یهودیان ایرانی است که کار بسیار بزرگی است که شما انجام دادید. خاطرات بسیاری رو آرشیو کردید، اسناد مهم تاریخی که هیچ جای دیگه وجود نداره آرشیو کردید، کنفرانس های متعدد بین المللی گذاشتید و یک نکته دست کم برای من بسیار سزاوار درنگ تو این پروژه شما اینه که در کنار اینکه به اقلیتی پرداختید که شاید در جامعه ایران زیاد توجه نشده بود بهش و من نگاهم به خود جامعه است الان، کاری حالا به نهاد قدرت ندارم، در کنار این موضوع شما به افرادی پرداختید که شاید به اون معنی سرآمدان روزگار خودشون نبودن، یعنی الزاماً مثلا در دولت نبودن یا کارآفرین نبودن. اینها همه به نوعی پروژه تاریخ شفاهی یهودیان ایرانی رو میذاره در یک بستری که داره به گروهی پرداخته میشه که کلاً به نوعی همه جور اقلیتن، درست مثل خود زنان که همیشه شهروند درجه 2 بودن. در کنار این من میدونم که شما مقاله های متعدد، سخنرانی های متعدد درباره موضوع خودی و ناخودی کردن جامعه دارید و اینکه احترام به کرامت انسانی چقدر مهمه که ما یک فرهنگ دموکراتیک بسازیم. کل این مجموعه که به نظر من یکیه همش، ممکن از تجربتون در این زمینه صحبت کنید؟ بله، من دیدگاه متکثر خیلی دوست دارم. فکر می‌کردم در زمان قبل از انقلاب، فکر می‌کردم که واقعاً آنچه که میگذره، خب آن چیزی که میگذره. من مثل بسیارانی قبل از انقلاب انسان سیاسی نبودم و به مسائل اجتماعی یا به مسائل فردی و حقوق بشری توجه می‌کردم. ولی بعد از اینکه انقلاب شد و به خارج از کشور آمدیم، 3 پروژه تاریخ شفاهی در خارج از کشور شروع شد، توسط دکتر حبیب لاجوردی، توسط خانم مهناز افخمی و توسط آقای احمدی در آلمان، که اون پروژه تاریخ شفاهی چپ ایران بود. مال دکتر حبیب لاجوردی مربوط به مردان و زنان در حکومت بود یا سیاسی و در اون کاتگوری، در اون دسته‌بندی، و تاریخ شفاهی خانم افخمی هم به زنان پرداخته بود بیشتر، ولی با مردان هم مساوی کرد، ولی نگاهی به زنان داشت در واقع. من این هر 3 پروژه رو نگاه کردم، خوندم. اولا علاقه‌مند بودم، چون مثل این که فکر کردم که خب من کاری که دارم می‌کنم یه نوعی تاریخ شفاهی است، آنچه که من دارم می‌نویسم با کتابم و این کاری که می‌کنم. و بعد متوجه نکته شدم، اون اینی که در هیچ کدام از این تاریخ شفاهی‌های در این 3 پروژه به اقلیت‌های مذهبی نپرداخته بودند و مساوی نکرده بودند. در نتیجه من همیشه
پیش خودم و یا در واقع نوع زندگی و نوع نگرشم اینی که اگه یه چیزی خلاف میلت به وجود میاد، به جای که نق بزنی خودت اون کار رو بکن، اون کاری که انجام نشده، اون کمبود رو خودت پر کن. گفتم پس چه خوب که الان این فرصت برای من هست که من برم و تعداد زیادی جمعیتی که در لس آنجلس بودن، در نیویورک بودن، در اروپا بودن، کسانی هستن که به نوعی در جامعه ایرانی اثر گذاشتن، حالا نه به عنوان کارآفرین، نه به عنوان کسانی که در فرض کنید که مجلس شورا بودن، سنا بودن، وزیر نبودن، چون هیچ کدوم از این امکانات براشون نبود، ولی در جاهایی که داشتن کار میکردن هم یک جامعه، هم یک در واقع گروهی رو به وجود آوردن در هر شهر مختلفی، که خوشبختانه در ایران ما گتو نداریم اصلا، ولی محلات یهودی داریم. در این محلات یهودی زندگی میکردن و زندگی با مردم هشت و نشت داشتن، با مردم دیگر مردمان شهر خودشون و همسایه خودشون کار میکردن، کاسبی میکردن، ولی هرگز ازشون هیچ جا نوشته نشده به جز در دو سه داستانی که مثلا صادق هدایت، صادق چوبک، اشاراتی اون هم با، نمیخوام بگم توهین‌آمیز، ولی با تحقیر از اونها یاد شده. و من این رو جزو ویژگی‌های تاریخ شفاهی یهودیان ایرانی گذاشتم که از زندگی یهودیان در شهرهای مختلف با سیستم و روش تاریخ شفاهی پرسش کنم و جمع کنم این چیزا رو. در کنار این مثلا آداب ازدواج، آداب خانوادگی، آداب بزرگ کردن بچه، چگونگی زندگی در محلات چجوری بود، عکسایی که داشتن رو گرفتیم. بعضی از محلات که عکسشون وجود نداشت، کسانی که ساکنش بودن رو با خطی داریم خودشون بشینن یه طرحش رو بکشن و در نتیجه یهودیان معاصر ایرانی که در ایران زندگی میکردن، در نقاط مختلف ایران داشتن زندگی میکردن رو یک مجموعه ازشون به وجود اومد که مجموعه فیلم بود، اسناد بود، عکس بود و همینطور مصاحبه شخصی از زندگی خودشون، کجا بزرگ شدن، چه جوری بود زندگیشون، با همسایه‌ها چطوری بود، در مورد پوگروم‌های مختلفی که حملات در واقع دشمنان یا غیر یهودیان به محلات یهودی بود برای اینکه اونها رو در واقع حمله میکردن، اموالشون رو بگیرن و یا به زور وادارشون کنن تغییر مذهب بدن. اینها هم در این تاریخ شفاهی خاطرات دیده شده، کسانی که خودشون مثلا در اون دوران بچه بودن و یادشون هست موقعی که یه پروگرامی مثلا در شیراز اتفاق افتاده بود. اینها رو گردآوری کردم و خوشحالم از این کاری که کردم، چون بسیاری از اونایی که باشون صحبت کردیم دیگه در قید حیات نیستن و اگه داستان و حکایت خودشون نمیگفتن این هم هرز میرفت و گفته نمیشد و نوشته نمیشد. سپاسگزارم خانم سرشار از حضورتون و از دانشتون و از تجربتون که بی تردید به کار آینده همه ما خواهد آمد. من از شما سپاسگزارم خانم دکتر ماندانا زندیان برای این همه کوششی که میکنید و برنامه‌ها و پروژه‌های مختلفی که انجام میدید. واقعا خسته نباشید. خب من یاد فکر راجع به نوشتن خاطرات برای من تقریبا میتونم بگم که از همون اولی که متوجه این که در غربت هستم، از همون وقت شروع شد و اون یک روزی بود که در ماه نوامبر که من با یه تلفن از شوهرم داشتم که به من گفت که نمیتونم برگردم ایران. شهبان فرح بهش گفته بودن که بهتره که نیام و من امریکا بودم برای اینکه با سازمان ملل متحد مذاکراتمون رو از طرف دولت ایران شکل بدیم برای ایجاد مرکز بین‌المللی آموزش زنان و ما در واقع این روز زودتر شروع کرده بودیم، یعنی مرکز آسیا و اقیانوس آرام رو که تمام منطقه ما رو در بر می‌گرفت در تهران تشکیل شده بود و خب این در واقع میشد گفت که یک پیشرفت فوق‌العاده‌ای بود برای ایران، چون هم قرار بود که این مرکز به ایران بیاد و هم اینکه کنفرانس جهانی سال 1980 هم قرار بود در ایران تشکیل بشه.
اینا فقط جزئی بود از اون چی که در ایران اتفاق افتاده بود در چند سال قبل از انقلاب. اینا همه در واقع نتیجه کارهایی بود که خود زنان ایران در داخل ایران انجام داده بودن. یعنی از سطح مملکت، از سطح به اصطلاح محله خودشون، شهر خودشون، کشور ایران تا سطح بین‌المللی متوجه و آگاه بودن از این پیشرفت‌ها. و خب اون چیزی که در بر می‌گرفت حمایت از زنان بود برای کار مدیریت و اینکه تمام کمک هایی که لازم بود از نظر مهد کودک، از نظر مرخصی زایمان، از کمک های مختلفی که لازمه برای اینکه یه زن بتونه به مدیریت بپردازه، اینها ترتیبش داده شده بود و قوانین خانواده ایران هم غیر از تونس واقعا بهترین بود که در خاورمیانه وجود داشت و بعضی از بخشاش حتی 40 و چند سال بعد در خود امریکا هنوز نیست، مثل مهد کودک و 7 ماه مرخصی زایمان و غیره. خلاصه این اتفاقات افتاده بود، این پیشرفت ها شده بود که یک دفعه من شنیدم که بهتره که به ایران بر نگردم و اون یعنی در واقع جانم در خطر بود. وحشتی که منو گرفت این بود که همه چیزهایی که یک عمر روش کار کرده بودم و نه تنها خود من بلکه 10,000 نفر در سراسر ایران روش کار کرده بودن و در سطح بین‌المللی حمایت شده بود، کمک شده بود و راه‌ها باز شده بود. همه اینها در واقع میتونست از بین بره یا اینکه میتونست اثری از نظر حفظ تاریخ و حفظ اسناد هم نبود. اونچه که من میخواستم از طریق خاطراتم به عنوان شاهد تاریخ جا بذارم از خودم بمونه این بود که اون تجربیات رو منعکس کنم و به خواب هم نمیدیدم که چقدر زود جوانان ایران، زنای جوان دو جنریشن بعد داشتن همون هدفها رو و همون راه حل‌ها رو به مرحله اجرا میذارن و تا چه حد دنیا آمادگی داره برای اینکه ارج بذاره و اون رو قدردانی کنه. خانم افخمی، پیشینه تحصیلی و کاری شما در گستره ادبیات، شما ادبیات خوندید، ادبیات درس میدادید و از یک زمانی مسائل زنان به طور خیلی جدی در مدار توجهتون قرار گرفت، طوری که دیگه کاملا تمام عمرتون رو به طور حرفه‌ای روی مسائل زنان گذاشتید تا همین لحظه که داریم با هم صحبت میکنیم. ممکنه توضیح بدید برای ما که این اتفاق چطوری افتاد و اگر لطف کنید بفرمایید اولین گروه یا نهاد هر چند کوچکی که شما با یک گروهی از زنان ساختید و کار کردید چه بود؟ برای من که رفتم دانشگاه ملی برای تدریس ادبیات انگلیسی، واقعا یک محیط فوق‌العاده‌ای بود. دختران و پسران هر دوشون زبان انگلیسی رو خیلی خوب حرف می‌زدن و کتاب‌هایی که ما استفاده می‌کردیم تقریباً همون کتاب‌هایی بود که در امریکا و سایر ممالک انگلیسی زبان استفاده می‌کردیم. ولی چیزی که خیلی جالب بود این بود که دانشجوها مسئلهشون در واقع با متون انقدر نبود که در ارتباط با همدیگه بود. یعنی یه تجربه جدیدی بود که چجوری پسرها و دخترها با هم معاشرت کنن، با هم صحبت بشن، تا چه حد میتونستن که مذاکره کنن، داستاناشون با هم مطرح کنن. که این گفته میشد مرتب توی بحث ها پیش می آمد و همچنین روی متونی که میخوندیم. متون خب مربوط میشد به انگلیس و امریکا، داستان ها مربوط میشد به
کسانی که در یک محیط کاملا متفاوتی زندگی میکردن و از اون ما یاد گرفتیم با هم دیگه که ممکنه که هدفمون یکی باشه، یعنی همه، هم جوانای ایرانی هم جوانای انگلیسی یا امریکایی یا مال هر جای دیگه دنیا، حق خودشونو میخواستن. یعنی هیچ حقی نبود که پیش بیاری و یه کسی بگی من اینو نمیخوام، میدونی، ولی چطور بهش دستیابی کنیم، یعنی چطور دستیابی کنیم به این حق بدون اینکه تمام روابط خانوادگی و روابط سنتی تو از بین ببریم. اینی که این یه چیزی بود که ما یاد گرفتیم از هم دیگه و کاری که میکردیم این بود که یه سازمانی درست کردیم به اسم سازمان جمعیت دختران دانشجو که درش معلمین هم شرکت میکردن و هدفش این بود که اونچه که در سطح مدرنیته پیش میاد در یه جامعه، اینها رو چجوری با اونچه که سنتیه همگن کنیم. در نتیجه راجع به شعر جدید، راجع به موسیقی، راجع به مذهب حتی صحبت میکردیم. افرادی رو میآوردیم که سنتی آشنا بودن که اینا بتونن صحبت کنن راجع به اینکه تا چه حد میشه بین حقوق بشر و سنت ها یه نوع همگنی به وجود آورد و خب خیلی کار گرفت و خیلی موفق بود. جمعیت رو در عرض یه سال یا که کمی بیشتر به 400 نفر رسیدیم که استاد یا دانشجو بودن و این فعالیت ها ادامه داده شد و خب از اون طریق با سازمان زنان هم آشنا شدیم و به اصطلاح یکی از زمینه هایی بود که منو به طرف سازمان زنان پیش برد. خیلی ممنون. خانم افخمی، شما از دوران نوجوانی در آمریکا زندگی کردید، کار کردید، درس خوندید و وقتی به ایران برگشتید، همونطور که داشتید توضیح میدادید، تجربه و دانشتون رو از آنچه که بیرون از جغرافیا ایران یاد گرفتید وارد کارتون در ایران کردید. به طور خاص حالا نگاه من الان مثلا به سازمان زنانه و بعد هم به مسئولیت دولتی که داشتید و اینکه برای من همیشه این خیلی جالبه، خیلی به نظر من مهم و خاصه که شما تونستید تجربه های جهانی رو بیاید در فرهنگ های مختلف بومی ایران به نوعی باز تعریف کنید که یک گفتگو ایجاد کنید، یک زبان مشترک ایجاد کنید و نه تنها مردم رو، دولت مردان رو وقتی که وزیر امور زنان بودید و اصولاً مردان رو با خودتون همراه کنید که کار چندان ساده‌ای نیست و به ویژه اگر در نظر بگیریم که شما نخستین وزیر امور زنان در خاورمیانه بودید، تا اونجا که من میدونم دومین وزیر امور زنان در کل جهان بودید بعد از کشور فرانسه. در نتیجه دستاوردی هم در اختیارتون نبود که شما بهش تکیه کنید، ازش استفاده کنید. این به نظر من برای ساختن یک فرهنگ دموکراتیک، یک جامعه دموکراتیک، ایجاد این زبان مشترک خیلی مهمه. لطف میکنید کمی از این تجربه صحبت کنید. من فکر میکنم در واقع هم در زمانی که در امریکا بودم با تجربه کوتاهی که داشتم وقتی که کار میکردم در سطح خیلی عادی و یاد گرفتم که چجوری میشه یاد گرفت. میدونی این مثلا از گروه سازمان کارگران مثلا کمک گرفتم که به حقم برسن، حالا اون یه بحث دیگه است، ولی تا بعد که آمدیم به ایران همین از شاگردا و همون نسبت آدم یاد میگرفت که از اساتید و همچنین از افرادی که می آوردیم که برامون صحبت کنن. یعنی مسئله این نیست که اگه آدم باز باشه که گوش کنه و یاد بگیره خیلی کمکه و این واقعا خودش یادگیری داره. من متوجه شدم که حتی در امریکا یا بقیه ممالک غربی بعضی اوقات مشکله که مردم و حتی کسانی که دانشمند هستن و تدریس میکنن اینا عادت میکنن به این که
یه تزی دارن و این رو میخوان مطرح کنن و میخوان که دیگران اونو یاد بگیرن. بچه ها نشستن نوت برمیدارن و استاد حرف میزنه و این در واقع کمک زیادی نیست. یعنی ما اولین چیزی که یاد گرفتیم با اشتباهی که خودمون میکردیم. ما مثلا فکر میکردیم که اگه بریم تو این 30-40 تا شهر و ده که از مردم میپرسیدیم که چی میخوان، اولویتاشون چیه، ما فکر میکردیم حق قانونیه، قوانین خانواده است و بعد مرتب میدیدیم که اون چی که اونا میخوان در واقع استقلاله و استقلال دانش لازم داره و یادگیری یک نوع حرفه یا کاری لازم داره و در نتیجه همه چی رو مجبور شدیم عوض کنیم. نه که بگم قوانین مهم نیست، خیلی مهمه، ولی قبل از اینکه به استفاده از قوانین برسیم باید خودکفا باشیم و ما اینو از مردم یاد گرفتیم و در نتیجه یکی از اصولی که بعدها در سطح بین‌المللی همه جا بهش سعی می‌کردیم که ایمان داشته باشیم و دنبال کنیم این بود که ما از تئوری به تجربه نمی‌رفتیم، از تجربه به تئوری می‌رفتیم و همه جا همین بود و اگر این کارو می‌کردیم خب خیلی آسان‌تر میتونستیم مسائل حل کنیم. و در مورد کار وزارت هم خب همین بود، یعنی اینکه هیچ کس دیگه قبلا وزیر نبوده و نمیدونستن وزیر زنان چه جور چیزیه، در واقع به نفعمون تموم شد، برای اینکه مجبور بودن یاد بگیرن که وزارت زنان چیه و ما این سعادت رو داشتیم که خیلی زیاده خواهی بکنیم، ولی زیاده خواهیمون رو در قالب اون چی که برای اونها هم مفید بود میکردیم. در نتیجه یه چیز خیلی عجیب و غریب نمیخواستیم. اگه کارگر لازم بود میگفتیم کارگر زن هم میتونه آموزش ببینه و همین کارو بکنه و اگر که فرض کنید در کشاورزی قرار بود کشاورزی مدرن پیش بیاد، خب زنها اینو یاد بگیرن بهتره که تا بیاریم از خارج وارد کنیم افراد که این کارا رو دنبال کنن یا اینکه نتونیم به قدر کافی کشاورز آموزش دیده داشته باشیم. خلاصه اینا همه از یادگیریه و خیلی با موفقیت روبرو شد. همه جا در واقع همه جا با موفقیت روبرو شد و خب ما تا اواخر دوران قبل در حدود 349 شعبه داشتیم، 120 مرکز آموزشی در نقاط که به مردم احتیاج داشتن بود، 2 تا آموزشگاه داشتیم و سالی در حدود 1 میلیون نفر، وقتی که جمعیتمون 18 میلیون بود، ما سالی در حدود 1 میلیون افراد می آمدن و استفاده می کردن از این امکاناتی که وجود دارد. خیلی ممنون از توضیحتون. در واقع سوال بعدی من به پاسخ شما ربط داره. حالا شما دهه هاست بیرون از جغرافیای ایرانید، همچنان به همون کار ادامه میدید و با نهادهای بین المللی، با زنان کشورهای متعدد دارید کار میکنید. آیا شما من اینو میدونم که شما در این مدت با زنان ایران، با زنان کوشنده ایران و جنبش‌های زنان درون ایران خیلی مستقیم در ارتباط بودید. آیا دستاوردهایی از درون ایران هم هست که دقیقاً به همین شکل شما با نهادهای بین المللی که کار میکنید از اونها استفاده کنید؟ بله 100%. الان من یعنی واقعا اینقدر افتخار میکنم به این که زنان جوان در اون شرایط با اون محدودیت ها، با اون به اصطلاح خشونت های وحشتناک باز دوباره به این نحو تونستن که خودشون رو مطرح کنن و از زمانی که ما وسایل ارتباط جمعی تکنولوژی جدید داشتیم که خب بهترین استفاده رو کردن. چیزایی رو که ما راجبش فکر میکردیم و باید فکس میکردیم یا به هزار زحمت به هم دیگه میرسوندیم، اونها به راحتی مطرح میکنن. ولی بهترینش این است که اون اصول کلی رو، یعنی اعتقاد به فرد و به شخص و اعتقاد به آموزش یابی و آموزش دهی و همکاری با همدیگه بدون اینکه زیاده خواهی بشه یا بدون اینکه ما
بخوایم دیگری بیاد مسائل رو حل کنه بدون اینکه بدونیم که وظیفه خودمون چی است. همه اینا درست اون کارهایی که ما میکردیم و اون سعادتی که داشتیم که بعضی از رهبران و مدیران رو بیرون می آوردیم، آموزش میدادیم و دوباره برمیگشتن، اینها هم مفید قرار گرفته و به نظر من میاد که این حرکتی که در ایران شروع شده در حقیقت اون خوابهایی که من میدیدم راجع به یک نهضت جهانی پیشبرد حقوق زنان، این در واقع شده یه پروتوتایپ، یه نمونه برای اینکه این به چه طریقی بتونه با استفاده به خصوص از تکنولوژی و داده ستد بین فرهنگ ها بتونه در سطح جهانی مطرح بشه. و واقعا هم غمگینم از اون چی که باید تحمل کنن، ولی در ضمن واقعا افتخار میکنم که باز هم ما تونستیم که ایران رو یه نمونه کنیم از نظر حقوق بشر. یک دنیا سپاسگزارم از شما. من هم ایمان دارم به امید شما و امید دارم به ایمان شما و امیدوارم که بتونیم باز هم بیشتر در این باره با هم صحبت کنیم. متشکرم. من وقتی که کتاب پرسپولیس رو شروع کردم به نوشتن، اولین چیز این بود که مردمی که باشون در تماس بودم، برای اینکه دانشگاه هنر بودم توی فرانسه و مردم یه ایده خیلی کامل و خیلی مطمئن از اینکه ایران چی هست رو داشتن و معمولا هر چقدر که دانش مردم کمتر هستش، اطمینانشون به اون حرفی که میزنن بیشتره، برای اینکه هر چقدر شما بیشتر میدونین که چقدر کمپلکسه و چقدر سخته و ولی خب کم بوده دانش همیشه خیلی اعتماد به نفس زیادی میده به مردم. در نتیجه میدونستن که ایران چیه و نمیدونم بدون دخترم هرگز رو دیده بودن و اینا. و واقعا من این داستان پرسپولیس رو همینجوری هی پشت سر هم دیگه هی تعریف کردم، اینجوری نبود اونجوری نبود، میدونین با یه ایده های خیلی اشتباهی. و شروع کردم به این کتاب رو نوشتن. اول که شروع کردم کتاب رو نوشتن سال 1998 بود، ولی اولین ورژنی که نوشتم 50 صفحه اول رو یه مدتی ول کردم. وقتی که خوندم خودم از خودم خیلی ترسیدم، برای اینکه اینقدر نفرت و خشم در من زیاد بود که در واقع تمام مدل حرف زدنم، تمام مدل فکر کردنم دقیقا مثل همونایی بودش که توبیخشون میکردم. در واقع این همون اونا بودم و فکر کردم که در واقع چیزی که نقطه مشترکی که با اینها دارم این هستش که بیس کار ما تنفر از طرف مقابلمونه و اونا شاید احمقن و نادانن و متنفرن و نمیدونن، ولی اگه من میدونم و بخوام همون حماقت و همون نادانی رو داشته باشم، با دونستن احمقتر و نادانتر از اونا هم خواهم بود. در نتیجه یه خورده سعی کردم که فکر کنم که یادم بیاد و بفهمم که چطور این اتفاق افتاده. و دلیل اینکه پرسپولیس رو به اسم خودم نوشتم، میدونی خیلی مثلا میگن این اتوبیوگرافی به صورت معمول این هستش که مثلا شما خواهرتون و مادرتون و عموتون رو دوست ندارین، بعد دیدین کتاب مینویسین، حسابتون رو با اونا بالاخره تصفیه حساب بکنی باشون. هدف واقعا این نبود. هدفم خیلی این نبودش که از خودم حرف بزنم، ولی به این دلیل که چون من نه جامعه شناسم، نه سیاستمدارم، نه مورخم، هیچ کدوم از اینا، نه دانششو دارم. من از کلمه آرتیستم خوشم نمیاد، ولی خب یه آرتیستم، شغل دیگه نمیتونم بگم. و اگه از هر چیزی شک دارم، میدونم که من در یک موقع خاصی، در یک جای خاصی به دنیا آمدم و میدونم که چه اتفاقایی دیدم و حالا همه جور حسی ندارم، ولی هیچی از مغز من بیرون نمیره، هیچی فراموش نمیکنم که خیلی چیز بدیه. و سعی کردم که یادم بیاد که چه جوری هستش و بتونم توضیح بدم که چه جوری این انقلاب شروع شد، چه جوری جنگ شد، چه جوری ماها رفتیم، چه جوری برگشتیم. و همیشه خودمو توی مغز اون فرانسوی یا اون آمریکایی یا به هر حال خارجی از ایرانی که داره این کتابو میخونه بتونه بفهمه که دارم راجع به چی صحبت میکنم. این کتابو من هیچ وقت ایرانیان ننوشتم، وگرنه
نمی‌اومدم توضیح بدم مثلا امام حسن که امام حسین که نمیدونم عاشورا تاسوعا یارم، یعنی تفسیرات و توضیحاتی که من میدم فقط برای این هستش که خواننده‌ای که ایرانی نیست بدونه، برای اینکه ایرانی‌ها میدونن. و اینجوری شروع شد و خیلی عجیب بود برای من که من همیشه فکر می‌کردم که مثلا اولا که هیچ کسی این کتابو چاپ نخواهد کرد. گفتم خب حالا اینو می‌نویسم، یه 10 تا فتوکپی می‌کنم، حالا به 10 نفرم بدم، 10 نفر بخونم، بهتر از چیه. بعد وقتی که چاپ شد گفتم مثلا حالا یه 200-300 نفر دلشون میسوزه، میگه این دختره بیچاره از مثلا ایران اومده به این کتابشو بخونیم مثلا دلش نشکنه مثلا ناراحت نشه اینا. و بعد ناگهان یک سوکسه بین‌المللی شد و خیلی مهم شد و ولی واقعا چیزی نبود که اصلا توی مغز من بود. من هیچ اطمینان به نفسی به این نداشتم که اصلا این کتاب چیزی خواهد شد. برخلاف چیزی که فکر میکردم خیلی از نه تنها خیلی از ایرانی‌ها داستان زندگی اونها بود و خیلی از آدمایی که دیکتاتوری رو دیده بودن، یعنی نه فقط ایرانی، مثلا مردم از شیلی، از گواتمالا، از جاهای از چین، تمام کسایی که در واقع دیکتاتوری رو لمس کرده بودن از نزدیک، همه میتونستن که خودشون رو توی این کتاب جای خودشون رو پیدا بکنن. بالاخره اینجوری شروع این کتاب بود و الان 23 ساله که از تاریخ چاپش گذشته و موقع واقعا مثلا سال 2000 وقتی که این در اومد مثلا دنیا یه جوری بود که من همیشه فکر می‌کردم حالا مثلا 3-4 سال دیگه یه خود اوضاع بهتر میشه. حتی توی ایران اوضاع بهتر بود. ببینید بالاخره بین بد و بدتر یا بدتر و بدترین بدتره بود و یه خود امید به این بودش که آیا شاید اصلاحات بتونه چیزایی عوض بکنه، نمیدونم فلان. جنگ بزرگی نبود. بعد بالاخره 2001 شد و دیگه بالاخره جورج بوش دیگه دنیا رو به خاک و خون کشید و بقیه شد که دیگه همه میدونن. درسته. خانم ساتراپی، شما در پرسپولیس دوران خاصی از ایران رو از چشمانداز یک نفر که راوی داستانتونه تصویر کردید. میدونم پروژه در دست دارید که باز هم دوران خاص دیگری از ایران رو این دفعه از چشماندازهای متعدد، از نگاه‌های متکثر قصد دارید تصویر کنید. لطف می‌کنید کمی درباره این پروژه صحبت کنید؟ مسلماً من واقعا یه پابلیشر خیلی خوب در فرانسه میشناسم که یه پابلیشر ایندیپندنته، برای که همه گروه‌های بزرگ گروه‌های کوچیکو میخورن و بالاخره ولی واقعا یه دونه پابلیشر که چی میگن خودکفاست و ایندیپندنت هستش، یا پابلیشر کوچیک ولی بسیار خوبی هستش و این خانم من خیلی خوب میشناسم و نشستیم فکر کردیم بودیم که چیکار میتونیم بکنیم که بتونیم مثلا یه کمکی مثلا به جنبش ایران بکنیم. فکر کردیم بهترین چیز این هستش که این اتفاقهایی که در از این یک سال، یعنی سپتامبر 2022 انقلاب ایران شروع شد و این کتاب سپتامبر 2023 چاپ خواهد شد. یک سال راجع به اتفاقایی که افتاده، حالا میتونه یک مقدار توضیح در مورد فرهنگ ایران باشه، مثلا یه چپترش هستش که مثلا عید نوروز چی هستش، یه به بعد نمیدونم شروع انقلاب از مهسا امینی تا نیکا، نمیدونم تا توماج و یک پسر جوان بسیار باهوش هست در فرانسه به اسم فرید وحید که ژئوپلیتیشن، نمیدونم فارسیش چی میشه، اون روش کار میکنه. یه ژورنالیست ژان پیر پرن هستش که یک ژورنالیست بسیار خوبی هستش که تخصص در ایران داره و مثل بقیه نیستش که چرت و پرت بگه راجع به ایران، مثلا یه ایده یه خواب و رویایی از ایران دارن و هر چیزی که دلشون میخواد میگن، واقعا میدونه که راجع به چی حرف میزنه. و دکتر میلانی که در واقع تاریخ تمام از که این انقلاب زنان ایران از 2 ماه پیش و 5 ماه پیش شروع نشده. زن ما الان سالهای سال از وقت قرةالعین و حتی شاید قبل از اون زن ما همچین زنای ایرانی مثلا جوری که توی خارج نشون میدن مثلا انگار یه سری آدم امول زبون بسته بدبخت اینجوری فکستنی هستن، در صورتی که زن ایرانی انقدر از روزی که به دنیا آمده جنگیده. حالا ممکنه که مثلا
به ما زور بگن، ولی ماشاءالله هر کدوممون مثلا 30-40 متر بلکه 100-150 متر زبون داریم، یعنی اونجوری خیلی هم راحت نمیشه از پس به زن ایرانی. من هیچ زنی رو قوی‌تر و در این حال ددمنشتر از زن ایرانی ندیدم. یعنی واقعا زن ایرانی وقتی که عصبانی میشن بلا به دور، هیچ کس من به اندازه زن ایرانی نمیترسونه. حتی خودم از خودم میترسم یه موقعی، واقعیتشو بگم. و داستان این کتاب این هستش و گفتیم عوض اینکه اینو فقط به ایرانیا بدیم، برای اینکه باید این پیام ما برای ایرانیایی که ایران هستن، در واقع ما کاری که میتونیم بکنیم، ما نمیتونیم برای اینا بیایم به خط بکشیم شما این کارو کنین شما اون کارو بکنین، که بلکه ما خارج از ایران زندگی میکنیم. ایران متعلق به ایرانیایی هستش که توی ایران دارن زندگی میکنن، اونجا بزرگ شدن، دغدغه‌های اونجا رو دارن. ما برای خودمون هر چقدر که بدونیم زندگی اونا رو نمی‌کنیم. مثل اینکه کسی که یه درد بزرگی داره شما میتونین مثلا دلسوزی براش بکنین، ولی مقدار دردش رو احساس نمی‌کنیم بلکه تو بدنمون نیستین. هر چقدر که ما ایرانی باشیم اونا به هر حال اونا دارن توی اون مملکت زندگی میکنن. ولی کاری که ما میتونیم بکنیم و مهمترین کار این هستش که این آدمایی که میان بیرون با وجود این همه وحشتی که هست، برای اینکه شما وقتی که میان بیرون داد میزنین ساشمه میزنن به چشمتون، توی تیر میزنن، نه زندانیتون میکنن، بهتون تجاوز میکنن، شکنجهتون میکنن، همه اینا هست. باید امید داد به این مردم. و وقتی این امید چی هستش؟ این که بدونن که صداشون در دنیا شنیده میشه، بدونن که همه دارن نگاه میکنن، بدونن که تنها نیستن. وقتی که شما میدونین که تنها نیستین، قوت قلب پیدا میکنین، شیر میشین که برین جلو. برای اینکه مهمترین بخش انقلاب ما انجام شده. انقلاب یعنی در واقع انقلاب فرهنگی که ما رو به سوی دموکراسی ببره انجام شده. من با خیلی جوان‌ها توی ایران حرف میزنم، یعنی واقعا شما میبینید در این 20 سال اینا چقدر پیشرفت کردن، چقدر اینا مرد سالار نیستن، چقدر اینا باز هستن از شعورشون، از شجاعتشون، از خودگذشتگیشون، از صمیمیتی که بینشون هست. باور نکردنی این و این یک کار کوچیکی هستش. و به همین دلیل توی این کتاب میگم 6 تا ایرانی هستن که 2 تاشون حتی از خود ایران هستن که مجبوریم اسمشون رو نذاریم. بعد آمریکایی هست، فرانسوی هست، اسپانیایی هست، ایتالیایی هست، آمریکایی هست که این به هر حال توی کشورهای دنیا فروخته میشه، ولی برای ایرانیان ما اینو داریم آنلاین میذاریم، به فارسی ترجمه میشه، دست‌نویسیش هم فکر کنم خودم باید بکنم. و بعد این به صورت رایگان در اختیار ایرانی‌ها خواهد بود که ببینن که تمام هنرمندای دنیا هم دارن بهشون نگاه میکنن که داستان اینا در قلب همه هست. برای اینکه من واقعا هر روز وقتی که نگاه میکنم با دوستای فرانسوی وقتی که حرف میزنم، واقعا همه نگرانن و واقعا همه فکر میکنن. حالا من نمیدونم چرا اخبار زیاد حرف نمیزنه و سیاستمدارا زیاد حرف نمیزنه و تمام اینا. ولی خب در واقعیت میدونین هیچ کی دلش برای چشم آهوی ایرانیان نمورده، فقط خود ایرانیا هستن که خودمون باید عاشق چشم خودمون باشیم. هیچ کی دلش برای ایرانیان نمیسوزه و بعد تمام کسایی که فکر میکنن که دول خارجی انگشتی تکون خواهند داد برای اینکه شرایط ایران بهتر بشه، واقعا در یک خواب رویای بزرگ هستن. فقط ما خودمون هستیم که میتونیم خودمون رو کمک بکنیم و امیدوار هستم که این اتحاد رو ما بتونیم از مردم ایران یاد بگیریم. وقتی که کردا برای بلوچا شعار میدن و بلوچا برای کردا، و یک مرد کردی رو دیدم که سر مزار پسرش بود و به کردی میگفتش که اگه میخوای یک شیرمرد باشی زن باش. و به خودم گفتم این مملکت واقعا عوض شده. خانم ساتراپی، یه سوال خیلی کوتاه دیگه درباره همین پروژه‌تون دارم. کتاب به چه زبان‌هایی در دسترس خواهد بود و آیا کارهای طراحی‌های گرافیک شما رو هم در کتاب خواهیم دید؟ کتاب به صورت قطع به انگلیسی، به فرانسه، چیزایی که میدونم الان، به ایتالیایی، به اسپانیایی، به پرتغالی، فعلا چیزایی هستش که داریم و مسلماً توی خیلی جاهای دنیا در خواهد اومد.
متنی که دکتر میلانی مینویسه، تمام ایلوستریشناشو، تصویرسازیاشو خودم میکنم، جلد کتابو خودم میکنم، یه دونه پیشگفتار خیلی کوتاه هم مینویسم و بین این داستانا شاید احتیاج بشه که یه نقاشی کوچیکی باشه که همه این داستانا رو بتونیم یه جوری به هم دیگه ربط بدیم. حالا این قسمت دوم کار هستش و به فارسی مسلما، برای که واقعا انقلاب ایران درسته که خیلی مشکلات بزرگ در دنیا هست، الان جنگ در اروپا، در اوکراین هست، این بر هست، اون بر هست، ولی اتفاقی که در ایران میفته، میدونین تمام این موومنت های یعنی اسلام سیاسی در واقعیت با انقلاب 1979 و برقراری جمهوری اسلامی ایران، اسلام سیاسی اینجوری درست شد. میدونین مثلا حزب الله لبنان اگه در نظر بگیرین، اینا توی سپکتروم به سیاست لبنان اینا چپی ترینا بودن، حالا اینا شدن مسلمانای دو آتشی. خب این به خاطر به کمک های دولت جمهوری اسلامی ایرانه. میدونین در نتیجه از یعنی وقتی دولت جمهوری اسلامی ایران از بین بره، حالا سلافیا و نمیدونم وهابیا و سنیا و اونا رو نمیگم، ولی یک قسمت بزرگی از این تروریسم بین‌المللی و این اسلام سیاسی و تمام اینا، برای که ایران همیشه نفر اوله یه کاری میکنه. مثلا ببینید توی قاره آسیا اولین کشوری هستش که نظام مشروطه رو چیز کرده، اولین کشوری هستش که نفت خودش رو ملی کرده. در نتیجه ایران خیلی پیشکسوته و این به خاطر تاریخ بسیار طولانی این مملکت، برای اینکه بسیار ما قدیمی ترین کشور هستیم به عنوان یک تاریخ پیوسته اگه در نظر بگیرید، و این یک پتانسیلی میده به مردم ایران، این عمق تاریخی. در نتیجه اتفاقی که در ایران میفته همیشه یک چیز بود خیلی بزرگی روی جهان داره، با وجودی که کشور خیلی بزرگی نیستیم، 80 خورده بیشتر میلیون آدم نیست، ولی تاثیر خیلی بزرگی داره. و این چیزی که من میخوام بفهمونم به اینا که آزادی ایران به نفع خود شما هم هست، که شاید یه خورده عاشق چشمای ما هم بشن. درباره تاریخ صحبت کردید و اینکه چه اثری میتونه داشته باشه و اینکه جوانهای نسل بعد از شما و من در واقع الان چقدر متفاوتن، چقدر جلوتر رفتن، چقدر دریافتشون از یک جامعه مدرن از ما پیشتره. من کتاب پرسپولیس شما رو که نگاه میکردم، درست در صفحه اول کتابتون شما یک تصویری دارید از اعتراضی که بچهای دبستانی دارن به حجاب میکنن، به حجاب اجباری، و اینکه واقعا آدم نگاه میکنه اون چه که ما امروز داریم میبینیم بر شانه های همین حرکت های شاید پراکنده سوار شده که الان یکی شده. نه دقیقاً اینجا متبلور شده، ولی اینجوری نیستش که همینجوری مثلا 5 ماه پیش نیومدی. میدونین مثلا واقعا مثلا این خانمای ایرانی، میدونین هر سال اینا زور زدن این روسری از اینجا 1 میلیمتر به 1 میلیمتر رفت بالاتر آخر سر تبدیل شد بگه مثلا تقریبا مثل یه دونه شال خیلی نازک که اسمش بود حجاب. خب این نیستش که ماجرای مد و نمیدونم این حرفا و این قرتیه و اینا نیست. ماجرا این هستش که من یک آدمم، خداوند به من مو داده، دلم میخواد موهامو نشون بدم. اگه هم کسی، برای که واقعا اینا حرفی که به ما میزدن، من یادم من مدرسه میرفتم اون موقع میگفتن که شما اگه روسری خوب سرتون نکنین مردا تحریک میشن، و این بزرگترین توهین به مرداست. اینه که این نسل جوان اینه که فهمیدن، و اینجا هستش که خیلی تفاوت داره، و به این دلیل هم هستش که من باور دارم این هستش که درسته که انقلاب ما یک انقلاب زنانه و فمینیسته و تمام اینا، ولی هیچ انقلاب به فمینیستی به نتیجه نمیرسه اگه مردا پشت زنان نباشن. اگه مردا پشت ما نباشن ما موفق نمیشیم، و الان پسرای ما پشت دخترای ما هستن و واقعا قربونشون برم. سپاسگزارم خانم ساتراپی، متاسفم که وقتمون محدوده. ممنون برای داستانهایی که نوشتید، برای شخصیت‌هایی که آفریدید، برای وقتتون و برای خبر خوش پروژه درخشان اخیرتون. قربونتون برم.